و گفته است که ای رقیب بر حال این بیچارگان شادی مکن، زان که ما هم چون تو روز اعتبار داشتیم، ما هم یک وقت گل میگرفتیم، یک وقت مادم گلباران میشد یک زمان. ای دریغ بهترین زمان گذشت، صحنه ها پر از گل و گلزار بود. حاضرم گل میتیم. حال دیگر نمیزیبد نمیزیبد. الان من در همین روزهای نزدیک در چند روزی آخر 2 کتاب دولت خواندم و نوشتم و تقریض بسیار مختصر نوشتم که عزیزم دولت اندر شعر نغز زد، مغز بسیار است، دقیقاً چون حمل پیسته خندان فرخار است. و چند از این 2 کتاب حالا گفتن که شعرهای کوتاه دارد و چند غزل هم دارد، ولی بهترین چیزهایی که زود به نظر میخورند همین رباعیای دولت است. یعنی استاد رباعی میشنیده رفته این بچه عجایب رفته شاعر شد، یا بابای میرشکر یا بازاری صابر شد. اینا کسی خوانده؟ دل را به اینان چشم مستت دادم، گلماهی طلایی به دستت دادم. بعد نه گپ بسیار خوب. و از بود و نبود شاعریم در عمر، دامان رباعی را به دستت دادم. بسیار شاعرانه. و دیگر گفته است که 40 رهزن هم ما میدانیم، 40 رهزن و علی بابا و 40 رهزن، اینا چقدر نغز استفاده کرده است. اینا اگر که ما استفاده کرده نمیتونستم. بسیار با مشاهده این نغز گفته است که 40 راهزن خزینه عشق آخر، 40 کاکل میده بافی یاری من است. واقعا عجایب. 40 راهزن هم 40 کاکل هم راهزن از خودش. بهترین گفته است. بعد بسیار عجایب تافت و من گفتم که چون همین گپ من نیافتم، این یافته است. همراز دل سوخته ابری دره شد، باران بره نگاه من پنجره شد. واقعا باران که همین شاخه میبارد، اگر نگاه کنیم مثل یک پنجره است. بسیار مشاهده خوب. شاعرانه، عاقلانه نه، شاعرانه. شاعر عاقل نیست. حتی پوشکین گفته است که شاعر باید ساده لوح باشد. ساده لوح. عاقل نیست. عاقلی کاری با عقل در پیش عشق نابیناست، عاقلی کاری با علی سیناست. کاری ما نیست. کاری ما انمو عشق است. اینش باید خوب است. گفته است من آب شدم ولی غبار غم تو، از آینه دیده دل تازه نشد. من آب شدم ولی غبار غم تو، از آینه دیده دل تازه نشد. غم انگیز است ولی طبیعی است. یعنی برای تو اگر دعای مصفیدانه میخواهی من، اگر دعای شاعرانه میخواهی من. اینا برای ایجادی بچین، برای ایجادی.